درود دوستای گلم، خوش اومدین به یه ویدیوی دیگه از چنل خودتون. تو این ویدیو آموزش بافت لباس برای این عروسک بامزه رو باهاتون به اشتراک میذارم. لباس عروسک. برای لباس عروسک 16 تا زنجیره میزنیم و داخلش 24 تا پای بلند میبافیم. حتما نباید داخل زنجیره ها باشه. روی زنجیره ها شروع به بافت میکنیم. راه بعد 3 تا پای بلند، 6 تا زنجیره، 6 تا پای بلند، 6 تا زنجیره و در انتها 3 پای بلند میبافیم. تو راه بعد 30 تا پای بلند میبافیم. راه بعد رو هم به همین صورت 30 تا پای بلند. شلوار عروسک 16 تا زنجیره میزنیم و اونو گردش میکنیم و رج 1 الی 3 رو 16 تا پای بلند میبافیم. 2 تا از این پاچه های شلوار میبافیم. نخ دومی رو قطع نمی کنیم و پاچه ها رو به هم وصل میکنیم و رج 4 الی 6 رو 32 تا پای بلند میبافیم. رو هر پایه یه پایه. تو رج 7 که میخوایم بندای لباسمون رو وصل کنیم، میایم و 3 تا پای کوتاه برای شروع میزنیم. 17 تا زنجیره و اون رو به صورت اریب میبریم اون سمت کار. 6 تا پای کوتاه، 17 تا زنجیره و دوباره این رو به صورت اریب میبریم اون سمت کار و 3 تا پای کوتاه و اون رو به ابتدای کارمون وصل میکنیم. برای کلاه عروسکمون حلقه جادویی میزنیم. 9 تا پای بلند میبافیم و راه دوم تعداد پایه ها رو به 18 میرسونیم. تو هر پایه 2 پای بلند میبافیم و راه بعدش 18 تا پایه بلند میبافیم و راه آخر با رنگ دیگمون 18 تا پایه کوتاه میبافیم. اینم از پایان بافت این عروسک خوشگلمون. ببافید و لذت ببرید. روز خوبی داشته باشید. بدرود.